سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و یادتون باشه آدم ها به هر حال و در هر شرایطی شما رو قضاوت میکنن. پس زندگیتون رو صرف تحت تاثیر قرار دادن دیگران نکنید و یاد بگیرید برای خودتون زندگی کنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، مهاجرت، ازدواج، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین، با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. ای صبا گر بگذری بر ساحل رود ارس، بوسه زن بر خاک آن وادی و مشکین کن نفس. منزل سلما که بادش هر دم از ما صد سلام، پرصدای ساربانان بینی و بانگ جرس. محمل جانان ببوسانگه به زاری عرضه دار، کز فراقت سوختم ای مهربان فریاد رس. من که قول ناصحان را خواندمی قول رباب، گوشمالی دیدم از هجران که اینم پند بس. هجرت شبگیر کن می نوش کاندر راه عشق، شبروان را آشنایی هاست با میر عسس. عشق بازی کار بازی نیست ای دل سر بباز، زان که گوی عشق نتوان زد به چوگان هوس. دل به رغبت می سپارد جان به چشم مست یار، گرچه هوشیاران ندادند اختیار خود به کس. طوطیان در شکرستان کامرانی می کنند، و از تحسر دست بر سر می زند مسکین مگس. نام حافظ گر برآید بر زبان کلک دوست، از جناب حضرت شاه هم بس است این ملتمس. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ رو بعد از اینکه شاه شجاع تبریز رو فتح میکنه سروده و برای ایشون ارسال کرده. حافظ باد صبا یا همون پیک عاشقان رو خطاب قرار داده و از اون میخواد که اگر به ساحل رود ارس رفت، به خاک اون سرزمین بوسه بزنه و با این کار مشام خودش رو خوشبو کنه. و بعد از اون به محبوب میگه که حافظ از فراقش، از دوریش در رنج و عذاب هست. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه مدتی هست که در فکر سفر هستید و منظور از سفر ممکنه سفری باشه که بازگشت داشته باشه و میتونه اشاره به مهاجرت داشته باشه. این سفر مقدماتش برای شما مهیا میشه و این فکر در واقع تغییر و تحولات خوبی رو برای شما به همراه داره. اگر نیت احساسی داشتید، حافظ میگه دلی شکسته دارید و به دنبال عشقی هستید که خودتون هم نسبت به اون مردد هستید و شاید طرف مقابلتون رو در خور خودتون نمیبینید. منتظر موقعیتی هستید که کسی بین شما و طرف مقابلتون واسطه بشه و حرف دل شما رو بزنه. اما توصیه حافظ به شما اینه که بهترین واسطه خود شما هستید. بهتر شخصا و صادقانه حرف دلتون رو بیان بکنید و برای ساماندهی به زندگیتون اقدام بکنید. خودتون رو کوچیک و ناچیز نبینید. شما فرد با فضیلتی هستید و همیشه رضایت خداوند رو در کارهاتون در نظر گرفتید. یک راه پرفراز و نشیب رو در پیش دارید. بهتره به پند و گفته های بزرگان و افراد با تجربه عزیزانتون گوش بدید که برای شما خیلی مؤثره و در این راه قدم بذارید. در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون، حافظ میگه این راه و این نیت بسیار خوب و مناسبه، به شرط این که
دقت داشته باشید و سرعت عمل رو از دست ندید و تلاش کنید. آینده خوبی برای شما وجود داره و شما رو از اندوه، از مشکل و غم رها میکنه. اما برای رسیدن به این نیت باید بدونید همونطور که گفته شد راه سختی هم پیش روتون هست که نباید بترسید از این راه، که نترسیدن در واقع اهمیت زیادی برای شما باید داشته باشه. از قدرت عقل و ارادتون استفاده بکنید و کارتون رو شروع بکنید. ممکنه عده‌ای مزاحم داشته باشید، مثل مگس مزاحم شما باشن. سعی کنید از اونها دوری بکنید و توکلتون به خداوند باشه. دوستان اگر قصد انجام معامله‌ای رو دارید بهتر دقت بکنید، چون شخصی قصد داره شما رو در این معامله فریب بده و بهتره خیلی هوشیار باشید در این معامله. حافظ میگه شما انسان قانعی هستید و سعی میکنید همیشه از بلند پروازی های بیهوده دوری بکنید و آمال و آرزوهاتون رو بر اساس توانایی هاتون برنامه ریزی میکنید، میسنجید و قرار میدید. به همین جهت خداوند نگاه ویژه‌ای به شما میکنه و در مورد کارهاتون، در مورد نیتی که دارید قطعاً شما رو همراهی میکنه، قطعاً به شما کمک میکنه. مدتی هست به دلیل مشغله‌ای که دارید، به دلیل افکاری که در ذهنتون پرورش میدید، در زمینه‌های احساسیتون، در زمینه کاریتون، یک مقداری خودتون رو از دوستان و آشنایانتون جدا کردید و در واقع درگیری‌های ذهنی خاص خودتون رو دارید. حافظ داره بهتون توصیه میکنه که سعی کنید از زندگی لذت ببرید. برقراری رابطه با دوستان، آشنایان و بستگان بخشی از زندگی ما هست و ما در تمام مراحل زندگیمون احتیاج داریم به این ارتباطات، چون بخشی از شخصیت ما رو این ارتباطات هست که میسازن. ما از اطرافیانمون خیلی چیزها یاد میگیریم، پس لازمه کسب تجربه و یاد گرفتن خیلی وقتها برقراری ارتباط هست و این درست نیست که شما در زمانهای مختلف به خاطر روابط احساسیتون، به خاطر مشغله های کاریتون یا به خاطر درگیری هایی که دارید بخواید خودتون رو از جمع دوستان، آشنایان و بستگانتون دور و جدا بکنید. و در واقع توصیه حافظ به شما اینه که سعی کنید به هر چیزی به اندازه خودش اهمیت و بها بدید. قرار نیست شما تمام وجودتون رو وقف کارتون، وقف عشقتون و وقف افکارتون بکنید. شما به عنوان یک انسان احتیاج به تفریح دارید، احتیاج به استراحت دارید، احتیاج به مسافرت دارید و اگر بخواید اینها رو نداشته باشید قطعاً ذهنتون خسته میشه، جسمتون خسته میشه و یک جایی از پا در میاد. پس لازمه داشتن یک زندگی آرام و سالم لذت بردن از زندگی هست و در کنارش کارهاتون رو انجام میدید، اهدافتون رو دنبال میکنید، براش برنامه‌ریزی و اقدام میکنید. در انتهای این غزل هم دوستان حافظ میگه منتظر خبرهای خوبی باشید در مورد نیتی که دارید و منتظر این باشید که شخصی وارد زندگیتون میشه. ممکنه نشناسید اصلا این شخص رو و هیچ ذهنیتی نداشته باشید، اما مورد لطف این شخص قرار میگیرید و در واقع این شخص کسی هست که مرحله به مرحله در کنار شما هست، بهتون کمک میکنه تا بتونید مشکلات و مسائل پیش رو دارید رو حل بکنید و به موفقیت هایی دست پیدا میکنید. با بزرگان شما رو آشنا میکنه و یادتون باشه توی این مرحله احترام، ادب و شأن و جایگاه اونها رو حفظ بکنید و از افکار، ایده ها و تجربیات این افراد بزرگ حتما برای بهتر شدن کار و هدفتون استفاده بکنید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو
نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.